یاور کاتب دولتی امریکا در امور کشورهای آسیای جنوبی و آسیای مرکزی دونالد لو طی روزهای 22-27 اپریل سال 2023 تحت رهبری یک هیئت رسمی کشورش از قرقیزستان و تاجیکستان بازدید میکند. دپارتمان دولتی امریکا روز 21 اپریل در اطلاعیه‌اش گفت هیئت تحت رهبری دونالد لو در بشکک و دوشنبه برای تحکیم نتیجه های بقیده واشنگتن کامیاب سفر ماه فوریه و مارت کاتب دولتی امریکا جوناتان بلینکن به آسیای مرکزی تلاش ورزیده دایره وسیع مسائل مورد توجه طرفین را بررسی میکند. در واشنگتن معتقدند که این سفر به تحکیم روابط منطقوی برای بنیاد آسیای مرکزی بازم شکوفاتر و همبسته‌تر مساعدت خواهد کرد. در نظام سیاسی دولتی امریکا دپارتمان دولتی نقش وزارت کارهای خارجه را اجرا میکند و مقام یاور کاتب دولتی برابر معاون وزیر کارهای خارجه است. دونالد لو از قرقیزستان و تاجیکستان دو کشور بازدید میکند که در این اواخر به دلیل بحث‌های مرزی حل نشده یک دوران پرتنش را در روابط خود پس سر میکنند و در جریان زدوخوردهای مسلحانه در مرز این دو کشور در 2 سال اخیر از هر دو طرف حدود 240 کس کشته و نزدیک 750 نفر زخمی شدند. بنا به اطلاع رسمی دپارتمان دولتی در بشکک یاور کاتب دولتی لو با مقامات بلندپایه حکومت قرقیزستان مسائل مربوط به روابط دو جانبه را که ماه مارت در مشورت‌های دو طرفه سالانه امریکا و قرقیزستان مطرح شده بودند بررسی میکنند. دونالد لو در بشکک همچنین با فعالان جامعه شهروندی و صاحبکاران پیشرفت مسائل مربوط به راه‌های بهتر کمک‌های امریکا برای رشد اقتصاد قرقیزستان، توسعه امکانات اقتصادی برای زنان، حقوق انسان و آزادی مطبوعات را بررسی میکند. دونالد لو بعد بشکک به دوشنبه رهسپار شده با مقامات بلندپایه حکومت تاجیکستان مسائل مربوط به عمیق‌تر کردن همکاری‌های امریکا با این کشور و مسائل مورد توجه جانب‌ها از جمله در ساحه امنیت را بررسی میکند. دپارتمان دولتی گفت یاور کاتب دولتی امریکا در دوشنبه با مقصد تاکید به حمایت آزادی مطبوعات و ضرورت جامعه شهروندی قوی همچنین با نمایندگان مطبوعات و جامعه شهروندی ملاقات میکند. در جریان بازدیدهای خود از بشکک و دوشنبه یاور کاتب دولتی لو به پایبندی تغییرناپذیری ایالات متحده امریکا به استقلال، یک پارچگی و مستقلیت قرقیزستان و تاجیکستان تاکید خواهد کرد. تاکید شده است در اطلاعیه. یادآور می‌شویم در اول ماه مارت سال 2023 در شهر آستانا نشست نوبتی کاتب دولتی امریکا انتونی بلینکن و وزیران خارجه 5 کشور آسیای مرکزی در چارچوب 5+1 دایر شد. این نشست‌ها در چارچوب 5+1 از سال 2015 به این طرف با مقصد تحکیم روابط امریکا با کشورهای این منطقه دایر کرده می‌شوند.